دو تا درز دوخت دقیقاً در یک راستا قرار گشت. به این صورت میشه. اینم که درزش درز باز بود، وقتی برگردونم نتیجه به این صورت میشه. مچمون به این صورت کشدوزی شد. این سه تا تکنیک کیفیت دوخت شما رو چندین درجه بالاتر میبره. این ویدیو برای شماست، مخصوصا اگر دنبال تمیزدوزی و حرفه‌ای‌تر شدن سبک دوختتون هستید. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین. برای دیدن این سه تا تکنیک همراه من باشید. تکنیک اول برای زمانیه که شما میخواین دو تا درز رو به هم بدوزین و اون دو تا درز بینشون درز دیگه‌ای هم هست. یعنی ببینین قراره این دو تا درز به هم دیگه دوخته بشه، در محل دوختشون این درز این وسط قرار داره. ما باید درز رو روی درز بذاریم و دوختمون رو انجام بدیم. میخوایم کاری کنیم که دوختی که از روی این درز، از روی درز این قسمت و درز این قسمت رد میشه، هم دوخت تمیزی باشه هم دوخت سباکی باشه. کاری که به صورت معمول انجام میشه اینه که میایم این دو تا درز وسط رو به هم دیگه فیکس میکنیم. خب حالا میایم این دو تا درز رو، درز بزرگمون رو از بالا تا پایین میدوزیم. خب این روش دوخت معمولیه. نتیجه رو ببینیم با هم دیگه. ببینید با اینکه من ابتدای کار درزها رو وقتی که خوابوندم درزها رو روی همدیگه فیکس کردم، ولی وقتی دوختم رو انجام میدم و برمیگردم میبینم این دوتا درز در راستای همدیگه نیستن و این باعث میشه که کیفیت کار من بیاد پایین. زمانی که قراره دو تا درز به همدیگه دوخته بشن که ما بینش دو تا درز دیگه است، مثل تکنیکی که توی دوخت سجاف توی ویدیوی قبلی بهتون آموزش دادم، لینک اون آموزش پایین قرار داره. ما میمدیم درز سجاف و درز سرشانه رو روبروی همدیگه قرار میدادیم و میدوختیم. اگر که بخواد نتیجه کار به این صورت در بیاد، خب کار ما کار بی‌کیفیتی خواهد بود. چه کار باید بکنم؟ ببینین میام و مجدد روبروی دو تا درز رو روی همدیگه قرار میدم. الان روبرو قرار داره و این درزها رو با سوزن به همدیگه فیکس میکنم. من با خودکار حرارتی راستاش رو با راستای دوخت قبلی یکی کردم. ببینید الان راستای این خط و این دوخت یکیه. شما همون ابتدای کار میتونه انجام بدین این کارو. خب ببینید این زاپاس رو میدم کنار، سوزن رو میذارم دقیقاً روی همون دوخت. ببینید سوزن کاشته شد دقیقاً روی دوخت این دوخت. حالا یکی دو بخیه میام جلو، یکی دو بخیه میرم عقب و سرقرصی میزنم. خب حالا برای دوختن به جای اینکه یک سره بیام دوختم رو انجام بدم، ببینید این زاپاس دوخت درز وسطی رو میدم کنار. یک بار دقیقاً از اینجا، از محلی که روی دوخت این در اتصال این دوتا درز قرار داره، از روی این دوخت من با رنگ مشکی دوختم که بهتر متوجه بشین. از روی این دوخت، از اینجا سوزن رو میذارم اینجا، میدوزم میام تا کنار. یک بار دیگه از این قسمت دوباره زاپاس دوخت رو میدم کنار، سوزن رو میذارم اینجا و میدوزم میرم تا انتها. ببینید این رو میدم کنار، سوزن رو دقیقاً میذارم. ببینید سوزن کجا رفت؟ دقیقاً رفت روی همون دوخت. یکی دو بخیه میام جلو، سرقرصی رو میزنم. حالا میام دوختم رو انجام میدم. خب حالا دیگه میتونم سوزن رو در بیارم. حالا این تکه رو میدم کنار، کار رو میدم زیر پایه. سوزن رو فقط حواستون باشه که دوختتون با دوخت قبلی توی یک مسیر و راستا باشه. موقع سرقرصی زدن حواستون باشه سوزنتون خیلی عقب نره که درگیر بشه با دوخت قبلی. اگر یه بخیه اومدین جلو، یه بخیه هم میرید عقب. ظاهر کار از پشت به این صورت. زاپاس های دوخت این درز کوچیک دوختی روش انجام نشده، آزاد هستن، هم از قسمت جلو هم از قسمت پشت. این در هر دو قسمت ما این زاپاس ها رو
دادیم به سمت عقب و دوختمون رو انجام دادیم. از روی کار هم نتیجه به این صورت میشه. ببینید درس ها در یک امتداد و مسیر هستن بدون اینکه کوچکترین فاصله و جابجایی بینشون باشه. این درس های دوخت رو چون ما دادیم کنار، اینجا درز سبکی داریم، میتونین این قسمت رو هم یک مقدار سبک بکنید، ولی در کل نتیجه از این یکی دوخت نتیجه بهتر و سبکتریه. اینجا شما ضخامتی رو که حس میکنید به خاطر اینکه دوختاتون روی زاپاس رفته خیلی بیشتر از این قسمته. تکنیک دوم برای زمانیه که شما میخواین دم آستین، دمپای شلوار و یا پایین لباستون رو تو بذارین و نمیخواین مثل همیشه این رو به سمت داخل اتو بزنید و بعد اینجا رو یه دوخت برید و یا زانفیکس بچسبونید. میخوام پهلوها رو به صورت قلفتی در بیارم. پهلوی لباس، آستین یا دمپای شلوار رو میدوزین، تمیزدوزیش رو انجام میدین. من به 2 صورت تمیزدوزی انجام دادم. توی این حالت 2 تا درز رو با هم دیگه سردوز زدم. توی این قسمت به صورت درز بازه که میخوام هر دو روش رو بهتون آموزش بدم که به چه صورت میتونین این کار رو انجام بدین. اگر که درزتون رو هر دو با هم سردوز کرده باشین، شما اون مقداری رو که میخواین تو بذارین، زاپاس دوختتون رو به سمت بالا تا میزنید و بعد ببینین الان این دوخت و این دوخت باید در یک راستا قرار بگیرن. خب حالا این مسیر رو میدوزم. وقتی که کار رو برمیگردونیم باید داخل کار به این صورت بشه. خب حالا برای این سمت اگر درز این ور رو مثل این سمت شما 2 تا درز رو با هم تمیزدوزی کرده باشین، خب مثل این زاپاس رو میخوابونید به سمت بالا. برای استفاده از این تکنیک حتما زاپاس دوخت دمپای آستین یا شلوارتون یا پایین لباستون رو 2-3 سانت بدین که خروجیتون خروجی تمیزی باشه. مثل این سمت انجام میده. اما اگر درزتون رو درز باز داشته باشین باید به این صورت عمل کنید. در نهایت میخوام کار من به این صورت دمپای آستینم به این صورت در بیاد که این درز دوخت درز بازیه. خب حالا باید کدوم قسمت ها رو بدوزم؟ ببینید این 2 تا لبه رو فرق نمیکنه این ور یا این ور. این 2 تا لبه رو این زاپاس دوخت و این داخلیه رو میگیرم، این 2 تا رو به هم دیگه میدوزم. الان این دوختی که اینجاست باید در راستای این درز دوخت اینجا باشه. حالا نتیجه رو ببینیم. این که به این صورت دوخته شده بود، وقتی برش گردونم نتیجهش به این صورت میشه. اینم که درزش درز باز بود، وقتی برگردونم نتیجه به این صورت میشه. دیگه پایین آستین شما یا مچ شلوار شما پهلوهاش به صورت قلفتی هست و شما میتونید حالا این تکه داخل رو یا زانفیکس بچسبونید یا با نخ و سوزن پستوز بکنید. ولی باز اگر هیچ کدوم از این کارا رو انجام ندید، فقط یه اتو بزنید که خط اتوش بیفته، به خاطر اینکه این پهلوها فیکسن و قلفتیان، دیگه اصلا امکان نداره که این مچی شما یا پایین شلوار شما به سمت بیرون باز بشه. تکنیک بعدی برای زمانیه که شما میخواین پایین مچ آستینتون رو کش پهن بدوزین. میخواین این کش تمیزی باشه و اندازش دقیقاً با مچ دست شما مناسب باشه، تنگ یا گشاد نباشه. کاری که میکنیم اینه که ابتدای کار قد آستینمون رو اول چند سانت بزرگتر میگیریم. شما هر زمانی که بخواین مچ آستینتون رو کش دوزی کنین باید قد آستینتون رو بزرگتر بگیرین، چون کش باعث میشه که آستین به سمت بالا کشیده بشه. این خط پایین آستین من هست. از این بالا تا پایین قد آستین به اضافه 2-3 سانت بیشتره. مثلا اگر قد آستین همیشه 57، من الان قد آستین رو 60 در نظر میگیرم. از پایین قد آستین یعنی از این خط شما به اندازه پهنای کشتون به اضافه 2-3 میل بیشتر میایید پایین و یک خط دیگه میکشیم. ببینید این اگر پهنای کش باشه که الان برای من این پهنا 3 سانته، این خطی که اینجاست، این کادری که اینجاست
3.3 میله. 2-3 میل بیشتره. مجدد از این خط پایین هم به اندازه 1 الی 1.5 سانت پایین میاین. پس این شد 1 الی 1.5. این فاصله شد پهنای کش به اضافه 2-3 میل بیشتر و از این خط به بالا قد آستین به اضافه 2-3 سانت اضافه تر. خب حالا از قسمت پشت لباس میام و این دوتا خط رو به سمت داخل تا میکنم. اول این خط 1.5 رو تا میکنم، اتو میزنم. ببینید به سمت پشت آستین. حالا خط بالایی رو تا میزنم. پس هر دو خط رو به سمت داخل کار اتو کردم و خطش رو انداختم به این صورت. الان من اینجا 2 تا دارم. حالا این تا رو باز میکنم. این تاها الان حالت باز دارن. کش رو میذارم اینجا، لبه کش رو میچسبونمش به این خط تای بالایی. ببینید این خط تای بالا، کش رو میچسبونم بهش، یه سوزن میزنم، اینو اینجا یه دوخت میزنم. ببینید لبه بالایی کش به این خط تا چسبیده شده و این قسمت پهلو رو یه دوخت میزنم به اندازه زاپاس دوختی که دارم. این قسمت هم که بازه. ببینید این بازه. این تا رو باز کردم. خب حالا این کش رو مرتب میکنم که کامل مماس باشه با لبه خط تای بالایی. این تا رو هم به این صورت. حالا کار رو دوباره برمیگردونم. مرتب کنترل میکنم که این کش اینجا وصل باشه به چسبیده باشه به این خط تا. سوزن میزنم که تکون نخوره. با دستم کنترل میکنم. این قسمت خیلی مهمه که کش چسبیده باشه به این خط تا. خب این خط تای پایینی هم که به این صورت شد. حالا یه دوخت نیش خط تای پایینی رو برمیگردونم، یه دوخت نیش بهش میزنم. این دوخت نیش دیگه فقط روی پارچه است. کش چسبیده به این خط تا. 2-3 میل این فضا بزرگتر از کش بود، پس دیگه اصلا سوزن روی کش من نباید بره. من دارم با نخ سفید میدوزم که شما بهتر متوجه بشین. خب کش من اصلا درگیر نشد. سوزن‌ها رو باز میکنم. خب حالا این کش رو من اینجا یک بار فقط به لایه بالایی به این لایه دوخت زده بودم. یک بار به لایه زیری هم دوخت میزنم که موقع کشیدن دیگه این کش اصلا جا به جا نشه. حالا کش رو میکشم و با مچ دستم اندازش میکنم. این مثلا انقدر برای من الان خوبه. خب اضافاتش رو قیچی میکنم. حالا دو سرش رو دوخت میزنم. و بعد هم درز پهلوها رو میدوزم. اما میتونیم قبلش یک حالت و یک تزیینی هم به کشمون بدیم. به این صورت که پای چرخ رو میذارم به صورت زیگزاکی شروع میکنم روی این کش رو به دوختن. ببینید من یه همچین حالت 7-8 رو روش ایجاد کردم. شما میتونید فقط یک دوخت مستقیم وسط برین. این دوخت رو سعی کنید بزنید. حالا فرق نمیکنه به این تر یا یک دوخت صاف، چون کش پهنه و اگر شما این دوخت رو نزنین ممکنه که بعد از یه مدت استفاده کردن کش توی دستتون پیچ بخوره. موقع دوختن حتما باید کش رو بکشید و باز کنید. خب حالا درز آستین رو میدوزم و بعد هم تمیز دوزیش رو با سردوز انجام میدم. ببینیم حالا آستین توی دست به چه صورت شد. ببینید کش به این صورت، مچمون به این صورت کش دوزی شد و خیلی تمیز.
شما حتی میتونین این دوختار رو هم با یک نخی که همخون متضاد باشه ولی همخونی باشه با رنگ پارچتون دوخت بزنید که خودش یک زیبایی رو داره. نکته رو که فراموش کردم ابتدای آموزش بهتون بگم این که شما موقعی که میخواین لبه مچ آستینتون رو کش‌دوزی کنی باید مچ آستینتون رو 10 الی 15 سانتی متر بزرگتر بگیرید. یعنی اگر مچ آستینتون در حالت اولیه مثلا 30 هست، شما اون رو 40 یا 45 در نظر بگیرید که یک فضایی برای کش اومدن داشته باشه. خب این کش‌دوزی مچ آستین بود با کش پهن. من قبلا یک مدل کش‌دوزی مچ آستین رو آموزش دادم که اونجا از کش‌های 1 یا 1.5 سانت استفاده می‌کنیم. اگر دوست دارین اون مدل کش‌دوزی آستین رو هم یاد بگیرین ویدیوی بالا رو حتما ببینید.